ساده تر از این دیگه پیدا نمیشه. با اکوکوک همراه شو. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. یه بسته خمیر یوفکا رو باز کنید. ابتدا به صورت عمودی به 4 قسمت تقسیم کنید. بعد مثل ویدئو لبه خمیر رو روی هم بیارید تا تشکیل مثلث بده. سپس برش بزنید. همه رو به همین صورت برش بزنید و داخل سینی فر بچینید. با کره ذوب شده پشت و روی خمیرها رو چرب کنید. « 25 دقیقه داخل فر با دمای 180 درجه بذارید بمونه. 400 گرم خامه قنادی رو فرم بدید. آموزش فرم دادن خامه قنادی آسون رو توی پسته قبلی گذاشتم. شیرینی‌ها که پخته و سرد شدن وسطش رو باز کنید و مقداری خامه بزنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. روی شیرینی‌ها رو با پسته تزیین کنید و 2 قاشق عسلم روشون بریزید. دیدید چقدر آسون و سریع حاضر شدن؟ یادت باشه حتما درست کنی تا مهمونات انگوش به دهن بمونن. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.